تو چت شده حاله؟ من خیلی خوشحالم، خیلی خوشحالم. تو دیدی سنمو چطوری با من حرف زد؟ اون از من عصبانی نبود، از من عصبانی نبود. هیچ وقت نشون نداده بودی حاله که عصبانیت مامان اینقدر برات مهمه. خیلی مهمه حمزه. با فکر کردم به عصبانیتش من نفسم بند می اومد. خب من نمیتونم قهر کسی رو تحمل کنم، حس خوبی ندارم. اگه من عصبانی بشم چطور؟ ها؟ من نمیذارم عصبانی بشی. حالا فرض میکنیم که اگر عصبانی بشم چی؟ پس من قانعت میکنم.